به نام خالق هستی، روانشناسی فروش، فصل 5، پارت 2. رو در رو با مشتری. اولین کار شما این است که شرایطی فراهم آورید تا مشتری به حرفهای شما گوش بدهد. قبل از اینکه مشتری آرام بگیرد و به حرفهای شما گوش بدهد، می‌خواهد از 5 مورد مطمئن شود. ممکن است علنا به این 5 عامل اشاره نکند، اما اگر می‌خواهید او به حرفهای شما گوش بدهد، دانستن اینها ضرورت دارد. اول، او می‌خواهد مطمئن شود که شما چیز مهمی را برای عرضه کردن به او در اختیار دارید. به همین دلیل در نخستین جمله خود باید به این موضوع اشاره کنید: اگر کالا و محصول شما با زندگی او یا زندگی کاریش همخوانی داشته باشد، توجه کامل او را به خود جلب می کنید. دوم، او می خواهد مطمئن شود که شما با همان شخصی که مناسب این گفتگوست حرف می زنید. از آنجایی که محصول یا خدمت شما معمولاً مسئله ای را حل می کند، او می خواهد بداند که این مسئله از آن اوست. خوشبختانه در همان زمانی که با اپراتور مؤسسه آنها صحبت کرده اید، از این موضوع مطلع شدید. شما پیشاپیش می دانید که با شخص واجد و شرایطی صحبت می کنید. اما اگر تردیدی در این مورد دارید، سوال کنید: آیا برای افزایش فروش در شرکت شما باید با شما صحبت بکنم؟ آیا برای کاستن از میزان هزینه‌های مؤسسه شما باید با شما حرف بزنم؟ به خاطر داشته باشید شما کالا یا خدمت به خصوصی نمی فروشید. شما راه حل یک مسئله را می فروشید. شما ارضا شدن یک نیاز را می فروشید. از این رو لازم است کسی را که مسئله یا نیاز دارد پیدا کنید. تنها در این صورت است که با فروش خود می توانید به او کمکی کرده باشید. هیچ فایده و سودی ندارد که کالای خود را به بهترین شکل به کسی عرضه کنید که به خرید از شما بی علاقه است و یا در موقعیتی نیست که از شما خرید کند. همیشه مطمئن شوید که با شخص مناسب و به جایی صحبت می کنید. سوم، مشتری دست کم در شروع می خواهد مطمئن شود که کارتان در زمان کوتاهی تمام می شود. اشخاص این روزها به شدت سرشان شلوغ است. آنها از کار و مسئله زیاد کلافه هستند. اگر این اشخاص فکر کنند که شما وقت زیادی از آنها میگیرید، عصبی میشوند. از این رو باید به آنها اطمینان بدهید که حضور شما در دفتر آنها بسیار کوتاه خواهد بود. چهارم، خریدار می‌خواهد مطمئن شود که ملاقات با شما او را ملزم به خرید نمی کند. به همین دلیل است که به او میگویید برایتان دستاوردی دارم که نشانتان میدهم. بعد میتوانید هر طور که صلاح دانستید تصمیم بگیرید. این حرف شما فشار را از روی دوش خریدار برمی‌دارد و به طور کلی مشخص می کند آیا اصولاً جلسه ملاقاتی خواهید داشت یا نخواهید داشت. پنجم، مشتری می خواهد مطمئن شود که شما او را تحت فشار قرار نخواهید داد. بنابراین با مشتری بالقوه خود به شکلی مثبت، محترمانه، دوستانه صحبت کنید تا این هراس‌های او از میان برود. باید در شروع صحبت خود به این 5 مورد توجه داشته باشید تا امکان تعیین قرار ملاقات فراهم آید. روشی برای این کار وجود دارد که آن را به هزاران نفر آموزش دادم. وقتی آنها با این روش آشنا شدند، اغلب فروششان متحول شده است. با یک سوال ساختاردار شروع کنید. وقتی سرانجام با مشتری بالقوه رو در رو میشوید، خودتان را معرفی کنید. با او دست بدهید. بنشینید و سوال مهمی از او بکنید. سوالها بسیار قدرتمند هستند، زیرا همه ما از کودکی شرطی شده ایم که به سوالی که از ما می شود جواب بدهیم.
اگر از کسی بپرسید ساعت چند است، او بدون اینکه به جواب فکر کند بلافاصله به ساعتش نگاه می کند و جوابتان را می دهد. اشخاص به طور خود به خود به سوالات جواب می دهند. به همین دلیل است که ما در کار فروش می گوییم کسی که سوال می کند کنترل اوضاع را در دست دارد. کسی که سوال می کند کسی را که جواب می دهد کنترل می کند. وقتی از مشتری می پرسید ممکن است از شما سوالی بکنم، او تقریباً همیشه به شما جواب مثبت می دهد. این گونه شما در شرایط کنترل قرار می گیرید. به سوال کردن ادامه بدهید. سوالات خوب جوابهای خوب به همراه می آورند. وقتی از مشتری می پرسید مایل هستید با شما روش به اثبات رسیده ای را در میان بگذارم که فروش شما را 20 تا 30% افزایش می دهد، مشتری نمی تواند تا به این سوال پاسخ نداده است حرف دیگری بزند. با این سوال کننده در شرایط کنترل قرار می گیرد. در تمام سالیانی که من از این روش استفاده کردم، تنها یک مشتری به من جواب داد که علاقه‌ای ندارد و تنها دلیلش این بود که دقایق قبل ماموران ورشکستگی مؤسسه او را تعطیل کرده بودند. اما از یک مورد که بگذریم، از هر کس که این سوال را کردم جواب آری داد. کار دومی که در جلسه ملاقات باید بکنیم رعایت ادب است. من تنها 10 دقیقه از وقت شما را می خواهم تا کالایم را برایتان توضیح بدهم تا شما هر طور که صلاح دانستید تصمیم بگیرید. مهم این است که به مشتری بگویید شما داور و تصمیم گیرنده هستید. این مشتری را مطمئن می کند که ملاقات وقت زیادی از او نخواهد گرفت. به سایر مشتریان راضی اشاره کنید. در اغلب مواقع حتی با بهترین پرسش رجوعی مشتریان بالقوه در برابر تشکیل جلسه با شما مقاومت دارند. برای غلبه بر این مقاومت بهترین کاری که می توانید بکنید این است به مشتریانی اشاره کنید که پیشا پیش از محصول شما استفاده می کنند. اگر به یک شرکت چاپ مراجعه کرده اید و قبلا یکی از محصولات خود را به شرکت چاپ دیگری فروخته اید، بگویید شرکت دیگری در صنعت شما به نام خدمات چاپ الف ب جیم از این دستگاه استفاده می کند و نتایج بسیار مطلوبی گرفته است. به علت قدرت اثبات اجتماعی این حرف یک مشتری منفی یا نه چندان علاقه‌مند را به یک مشتری مثبت تبدیل می کند، زیرا می بیند قبل از او دیگران از این وسیله استفاده مطلوب بردند. برای محصول خود کسب اعتبار کنید. وقتی دوره‌های آموزشی فروش می‌فروختم می‌گفتم صدها شرکت در حال حاضر از این برنامه استفاده می‌کنند و به نتایج جالب قابل توجهی دست یافتند. این یک روش مؤثر است که اثر بخشی آن به اثبات رسیده است. من تنها به 10 دقیقه از وقت شما احتیاج دارم تا این را برایتان توضیح بدهم. هر کسی می‌تواند 10 دقیقه از اوقاتش را به شما بدهد. ممکن است نتواند نیم ساعت از وقت خودش را به شما بدهد، اما دادن 10 دقیقه وقت کار آنقدرها مشکلی نیست. در تمام مواقع حرفه‌ای باشید. مهم است که به مشتری امکان انتخاب 2 وقت متفاوت را ندهید. مثلا نگویید امروز ساعت 10:20 یا فردا ساعت 10:30 چطور است. این روش سلطه‌جویانه است که اغلب خریداران آن را قبلا شنیده اند. اگر مشتری احساس کند که می‌خواهید در برابر او سلطه‌جویی کنید، علاقه‌اش را به شما و خرید از شما از دست می‌دهد. این زمانی است که باید رفتار خوشایندی را به نمایش بگذارید. مثبت و باثبات باشید. بهتر است به جای تعیین وقت دقیق به او وقت حدودی بدهید. مثلا بگویید حدود ساعت
10 روز چهارشنبه یا حدود ساعت 3 بعد از ظهر روز پنجشنبه. اگر هیچ کدام از این دو وقت برای اون مناسب نبود، از او بپرسید برای شما چه زمانی مناسب است. توجه داشته باشید کسی که سوال می کند کنترل اوضاع را در دست دارد. قرار ملاقات را تایید کنید. پس از آن که قراری برای ملاقات گذاشتید، کارتان تمام نشده است. این تازه شروع کار است. قبل از اینکه به محل ملاقات بروید، همیشه تلفنی ملاقات را تایید کنید. این کاری است که همه فروشندگان بزرگ انجام می‌دهند. خیلی ها این کار را نمی کنند، زیرا از آن می ترسند که خریدار برنامه ملاقات را به هم بزند. به همین دلیل در زمان تعیین شده به ملاقات خریدار می روند و بارها اتفاق می افتد که در این زمان خریدار احتمالی یا در جلسه شرکت کرده یا به هر دلیلی از شهر خارج شده است. در مواقعی هم ممکن است کسی که با او جلسه دارید بیمار شده باشد یا مشکل غیر منتظره‌ای برایش به وجود آمده باشد. برای تایید مجدد قرار ملاقات 2 راه وجود دارد. یکی این که می توانید مستقیما به کسی که با او قرار ملاقات دارید زنگ بزنید و اطلاع بدهید که در زمانی که مشخص شده به ملاقات او خواهید رفت. این اقدام به مشتری شما امکان می دهد که اگر مشکلی بروز کرده در برنامه اش تجدید نظر کند. کار دیگری که می توانید بکنید این است که به منشی مشتری زنگ می زنید و می پرسید آیا آقای براون تشریف دارند؟ وقتی جواب مثبت گرفتید می گویید عالی است. من برایان تریسی هستم. خواستم زنگ زده باشم تا قرار ملاقاتم را با آقای براون تایید مجدد کرده باشم. لطفاً به ایشان بگویید که طبق قرار قبلی خدمت ایشان می رسم. بسیار متشکرم. اگر به هر دلیلی قرار ملاقات شما لغو شد، بلافاصله برای تعیین زمان ملاقات دیگری اقدام کنید. می توانید از همان روشی که قبلا در این فصل توضیح دادم استفاده نمایید. توجه به استثناها. ممکن است مشتری احتمالی بگوید مطمئن نیستم در آن روز که قرار ملاقات داریم در اداره باشم. ممکن است هفته دیگر یا چند روز دیگر زنگ بزنید تا قراری را مشخص کنید. وقتی این حرف را میشنوید بلافاصله بگویید آقای مشتری، میدانم که سرتان خیلی شلوغ است. با این حال اگر موافقید همین حالا قرارمان را مشخص کنیم. اگر مشکل اضطراری پیش آمد می توانیم در همان زمان فکری به حال آن بکنیم. مؤدب و با این حال مستمر باشید. وقتی فرصتی پیدا می کنید که با یک مشتری حرف بزنید، باید اصرار داشته باشید که زمانی را برای ملاقات با او مشخص نمایید. مشتری یابی از طریق تلفن را بهبود ببخشید. به 2 طریق می توانید مشتری یابی از طریق تلفن را بهتر کنید. یکی اینکه به هنگام برقراری مکالمه تلفنی از جای خود بلند شوید. وقتی بلند می شوید تمامی مراکز انرژی بدن خود را همخوان و همردیف می کنید. لحن صدای بهتری پیدا می کنید. با اعتماد نفس بیشتری حرف می زنید. انرژی بیشتری پیدا می کنید. اقتدارتان افزایش می یابد و مشتری بیشتر حرفتان را باور می کند. دومین کاری که می کنید این است که تبسمی بر لبان خود بکارید. جالب اینجاست که مشتری در سمت دیگر ارتباط تلفنی می تواند این تبسم را احساس کند. به همین شکل اگر تبسمی بر لبان خود نداشته باشید و یا از آن بدتر اگر اخم کنید، مشتری متوجه حالت شما می شود. بسیاری از فروشندگانی که من با آنها کار می کنم آینه روی میز خود دارند و به هنگام صحبت تلفنی در آینه نگاه می کنند و به خود لبخند می زنند. وقتی ایستادن و لبخند زدن را با هم ترکیب می کنید
انرژی و صمیمیت بیشتری را به نمایش می‌گذارید. برای تعیین زمان ملاقات تنها یک فشار اضافی کافی است. ابتکار عمل را در دست داشته باشید. هرگز انتظار نداشته باشید اشخاص به شما زنگ بزنند. شما به عنوان فروشنده همیشه باید ابتکار عمل را به دست بگیرید. انتظار نداشته باشید که مشتری به شما زنگ بزند. از آنجایی که مشتریان شما همیشه سرشان شلوغ است، هرگز فرصت آن را پیدا نمی کنند که به شما زنگ بزنند. حتی اگر به کالایی که شما می فروشید علاقه‌مند باشند. پس نتیجه می گیریم هرگز انتظار نداشته باشید اشخاص به شما زنگ بزنند. و باز هم فراموش نکنید جواب نه مشتری احتمالی جواب رد به شخص شما نیست. مقاومت اولیه در برابر فروش هم مقاومت در برابر شما نیست. وقتی مشتری میگوید که به موضوع فروش شما علاقه ای ندارد، او پیشاپیش از شرایط خود راضی است. جز این معنای دیگری برای حرف او در نظر نگیرید. این یک واکنش کاملا طبیعی است. آن را شخصی ارزیابی نکنید. تمرین ذهنی را فراموش نکنید. این یکی از مهمترین ماجراهای موفقیت در کار فروش است. موضوع از این قرار است که قبل از حضور در جلسه با مشتری، به خصوص برای بار نخست، باید از آمادگی ذهنی مطلوب برخوردار باشید. چند ثانیه‌ای مکث کنید تا تصویر ذهنی مطلوبی از خودتان به دست آورید. باید آرام، مثبت، متبسم و در کنترل کامل باشید. نفس عمیقی بکشید. برای لحظاتی هوا را در ریه‌های خود نگه دارید. عمل دم را با شمارش تا عدد 7 و عمل بازدم را با شمارش تا عدد 10 انجام بدهید. وقتی تنفس کردن را تمرین می کنید، خود را بهترین فروشنده دنیا در نظر بگیرید. تصویر ذهنی روشنی ایجاد کنید. درست قبل از آنکه به دیدن مشتری بروید، تصویری در ذهن خود خلق کنید. مشتری را ببینید که به شما تبسم می کند. او را ببینید که لبخندی بر لبان خود دارد. سری به علامت تایید پایین می آورد و از حضور و صحبت با شما استقبال می کند. می توانید قدرت تمرین ذهنی خود را قبل از جلسه ملاقات با مشتری افزایش بدهید. کافی است یکی از فروش‌های موفق قبلی خود را به یاد آورید. به یاد بهترین فروش تلفنی که تا به حال داشته اید بیفتید. به این فکر کنید که تا چه اندازه‌ای از مصاحبت با خریدار لذت بردید. به خصوص به صحنه عملی شدن برنامه فروش توجه کنید. به احساس شادمانی و رضایت خاطری که نصیب شما شد فکر کنید. حالا این احساس را به تصویر ذهنی که برای خود در ارتباط با مشتری که قرار است او را ببینید ایجاد کرده اید بیفزایید. این تمرین شما را شگفت زده خواهد کرد. با کشیدن نفسهای عمیق، با آرام گرفتن و تصویر سازی آماده می شوید تا در بهترین شرایط خود قرار بگیرید. با خود مثبت حرف بزنید. روشی را که قبلا به آن اشاره کردیم فراموش نکنید. اشاره من به تایید و تلقین مثبت است. به خصوص اگر احساس می کنید کمی گرفته هستید، عبارت من خودم را دوست دارم، من خودم را دوست دارم، من خودم را دوست دارم را با خود تکرار کنید. می توانید بگویید من عاشق کارم هستم، من عاشق کارم هستم. خودتان را با تکرار و تلقین عباراتی مانند احساس خوشبختی می کنم، احساس سلامتی می کنم، احساس می کنم که عالی هستم، گرم و آماده کار کنید. امکان ندارد این حرف را
این حرفها را به خود بزنید و متقاعداً آن به احساس بهتری نرسید. این گونه وقتی قدم به اتاق مشتری می‌گذارید، او می‌تواند اعتماد به نفس را در شما احساس کند. می‌تواند احساس مثبتی را که از شما تراوش می‌شود ببیند. همیشه قبل از ملاقات با مشتری نفس‌های عمیق بکشید، تصویرسازی کنید و از تلقین‌های مثبت بهره بگیرید. بلافاصله صحنه را ببینید. وقتی با مشتری ملاقات می کنید با او دست بدهید و بگویید از اینکه فرصت خودتان را به من داده اید متشکرم. مطمئن باشید از آنچه به شما نشان می دهم لذت خواهید برد. وقتی انتظار مثبتی ایجاد می کنید مشتری را به فروش خود علاقه‌مند می سازید و او را کنجکاو می کنید. او کم کم به خودش می گوید نمیدانم چیست که میخواهد به من نشان بدهد. وقتی تبسم میکنید، وقتی اعتماد به نفس را به نمایش میگذارید و خود را مثبت نشان میدهید، این را به مشتری فرافکن میسازید و علاقه او را به حرفی که میخواهید بزنید جلب مینمایید. انتظار داشته باشید که با استقبال خوب روبرو شوید. گاه مشتری شما صبح بدی را پشت سر گذاشته است. ممکن است از وقتی که او به دفتر کارش آمده باید با اشخاص صحبت تلفنی بکند، به نامه‌های الکترونیکی خود جواب بدهد، به شکایت‌ها گوش بدهد و به آنها جواب پس بدهد. ممکن است قهوه‌ای که برایش آورده‌اند سرد بوده است. چند نفر از کارمندانش بیمار شدند. ممکن است رئیسش عصبانی شده و بر سر او فریاد کشیده است. بعد شما از راه می رسید. حالا مشتری با دیدن شما می گوید خدا را شکر که یک آدم خوشرو و مثبت به اتاق من آمد تا کار مفیدی صورت بدهم. خیلی ها این گونه فکر می کنند اگر بتوانید مثبت و متبسم و با اعتماد به نفس باشید، مشتری از دیدن شما خوشحال می شود. ایستاده صحبت نکنید. وقتی به محل قرار خود می روید، گاه اتفاق می افتد که خریدار بالقوه از اتاقش بیرون می آید و در اتاق انتظار در برابرتان می ایستد و بعد از شما می خواهد حرف بزنید و متاع خود را عرضه کنید. اما شما نباید به شکل ایستاده کالای خود را معرفی کنید. اگر این کار را بکنید از ارج و قرب کالایتان می کاهد. هیچ کس به طور ایستاده کالا یا خدمتی را خریداری نمی کند و به هر صورت از فروش به حالت ایستاده خودداری ورزید. پس نتیجه می گیریم هیچ کس به طور ایستاده کالا یا خدمتی را خریداری نمی کند. به هر صورت از فروش به حالت ایستاده خودداری ورزید. به یاد این عبارت بیفتید همه چیز مهم و تأثیرگذار است. اگر در نمایشگاه نباشید کسی به طور ایستاده از شما خرید نخواهد کرد. به مشتری بگویید آنچه میخواهم به شما نشان بدهم بسیار مهم است. من به 10 دقیقه از وقت شما احتیاج دارم. اگر مشتری از شما دعوت نکرد که بنشینید و پیشنهاد خود را مطرح نمایید، به او بگویید اگر در حال حاضر فرصت این کار را ندارید می توانیم قرار ملاقاتی برای زمان دیگری بگذاریم. اما در هر حال حاضر نشوید که درباره محصول خود ایستاده حرف بزنید. نکته در اینجاست که اگر مشتری شما نمیتواند ایستاده از شما خرید کند، ایستاده به او فروش نکنید. به کالای خود احترام بگذارید. همین مطلب درباره تلفن هم مصداق دارد. اگر مشتری نمیتواند تلفنی از شما خرید کند، نخواهید تلفنی به او فروش کنید. اگر مشتری نمیتواند به شکل نامه از شما خرید کند و بهای کالای شما را بپردازد، سعی نکنید از طریق نامه فروش کنید. اگر فروش کالای شما ایجاب می کند که حضور شخصی داشته باشید، اصرار کنید که باید حضوراً با مشتری صحبت کنید.
اشخاص ایستاده درباره خرید کالا تصمیم نمیگیرند. تصمیمات باید به طور نشسته گرفته شوند. باید مشتری در حالت آرام و راحتی قرار گرفته باشد. خرید معمولاً پس از گوش دادن، در نظر گرفتن جنبه‌های مختلف، تعمیق کردن و رسیدن به این علم و آگاهی که کالا یا خدمت شما باری را از روی دوش‌های آنها برمی‌دارد به نتیجه می‌رسد. و در آخر تمریناتی که شما در این فصل باید انجام بدهید عبارتند از: 1. از قبل تصمیم بگیرید که هر روز و هر هفته با چند مشتری احتمالی باید تماس بگیرید تا به هدفهای فروش و درآمد خود دست پیدا کنید. 2. 80% وقت خود را صرف مشتریابی کنید. آنقدر که به این نتیجه برسید با اشخاص مختلفی قرار ملاقات گذاشته اید و فعلا فرصتی برای گرفتن تماس بیشتر ندارید. 3. سناریوی خود را برای مشتریابی از طریق تلفن بگیرید. عبارات این سناریو را مرتب تکرار کنید تا برای شما حالت طبیعی پیدا کند. 4. مقاومت‌های اولیه از ناحیه مشتری را نادیده بگیرید. 5. ابتکار عمل را به دست بگیرید. زمان و تاریخ دقیق قرار ملاقات را مشخص سازید. 6. تلفنی درباره کالا و یا قیمت کالای خود حرف نزنید. سعی کنید که با مشتری صحبت رو در رو داشته باشید. 7. خودتان را به طور کامل برای هر فروش آماده سازید. سعی کنید به شکل یک فروشنده حرفه‌ای ظاهر شوید. برنامه‌ریزی دقیق سببی است تا هر اقدام شخص حالت خود به خودی داشته باشد. مارک کین.